سلام. قبل از هر چیزی بابت کیفیت پایین این ویدیو و چهره خسته خودم معذرت میخوام. قطعا رفته رفته بهتر میشه این داستان. در واقع موضوع این چنل چیه؟ صحبت‌های صادق 35 ساله با ورژن 20 ساله خودش. اگر اون صادق 20 ساله همچین ویدیویی رو میدید، قطعا امروز حالش خیلی بهتر بود. زندگی خیلی بهتری داشت. امروز میخوایم راجع به 2 مسئله خیلی ساده اما مهم با هم حرف بزنیم. یک، اینکه مقصد مهمه یا مبدأ، و 2 اینکه آیا ما واقعیت رو پذیرفتیم یا خیر. ببینید همگی توی ذهنمون یه سری مقصد داریم دیگه. یکی میگه میخوام پولدار شم، یکی میگه میخوام مهاجرت کنم، یکی میگه میخوام ازدواج کنم. اما در واقع اون مقصد اینقدر مهم نیست و در واقع مبدأه که مهمه. مبدأ شاید پیش خودت بگی بابا چه دریوری داری میگی، اما بذار چند تا مثال بزنم تا این موضوع خیلی برات روشن شه. یک، از اسنپ بذار شروع کنیم. فکر میکنم همگی اسنپ داشتین یا اسنپ گرفتین دیگه. زمانی که شما میخواین برین جایی، اسنپ اول ازتون میپرسه مبدأ کجاست یا میپرسه مقصد کجاست. خب میپرسه مبدأ کجاست. میدونی چرا؟ چون اگر مبدأ رو ندونه نمیتونه تو رو به مقصد برسونه. دقت کن بهش. چجوری میخواد بره مقصد وقتی که ندونه تو کجایی؟ اصلا خودت رو تصور کن. فرض کن توی بیابون چه میدونم یهو چشماتو باز میکنی، میخوای بری تهران، میخوای بری خونتون اصلا. خب چجوری میخوای بری وقتی که نمیدونی کجایی؟ چجوری میخوای بری؟ بعد خیلی راحت تو ذهنمون میشینیم رویا پردازی میکنیم. من میخوام یه مدیر موفق بشم، من میخوام تا سال آینده فلان شم. نه عزیز من، تا زمانی که تو ندونی کجایی نمیتونی کاری کنی دیگه. بذار یه مثال دیگه برات بزنم. همگی رفتیم دکتر دیگه. خب دیدی اول فشارتو میگیره، بعد چکاپت میکنه، اگه نیاز باشه آزمایش برات مینویسه که بفهمه الان تو چه وضعیتی هستی و بعد نسبت به اون وضعیت تو میاد این نسخه برات میپیچه. این دارو میگه بخور. نمیاد یه نگاه به قیافت کنه بگه خب بذار من این دارو بهت بدم. پس این که تو کجایی، وضعیت فعلی چیه، خیلی مهمه. خب الان سوال برات پیش میاد که خب من چجوری بفهمم الان کجام؟ مبدأ کجاست؟ ای کاش ما هم مثل اپلیکیشن بودیم، ما مثل اسنپ بودیم، یه جی پی اس داشتیم و یه لحظه میزدیم روش و مشخص میشد. اما ما انسان ها خیلی پیچیده تر از این حرفاییم، ولی خیلی راحت میتونیم مبدأ رو بفهمیم. در واقع کلیدش فقط یک کلمه است: پذیرش. شاید الان بگی من قدرت پذیرشم خیلی بالاست، آره من میپذیرم همه چیزو. ببین اول تعریف پذیرش رو من بهتون میگم. پذیرش یعنی اینکه خود واقعیت رو همون جوری که هستی بپذیر. خسته نباشید، اینی که خودم میدونم همه دارن بهم میگن. نه، خود واقعیت تو چیزی نیست که تو توی ذهنت داری و فکر میکنی هستی. خود واقعیت تو چیزیه که اطرافیان دارن بهت میگن. مغزت سود کشی داره. مثلا میگی من همیشه برعکس اینو شنیدم. تو اون چیزی هستی که توی ذهنت فکر میکنی. نه برادرم، بذار چند تا مثال بزنم بهتر متوجه شی. تو ذهنت فکر میکنی یه آدم به شدت دیکتاتور، مستبد، خیلی قوی هستی مثال، ولی اطرافیانت میگن نه تو یه آدم شکننده و ظریف هستی. خب واقعیت کدومه؟ تو ظریف و شکننده ای. بذار یه مثال در مورد خودم اصلا بزنم. من همیشه فکر میکردم یه آدم بسیار آرومی هستم و کلا خیلی با متانت رفتار میکنم، ولی همه اطرافیانم به من میگفتن بابا تو خیلی عصبانی، اصلا نمیشه 2 کلمه باهات حرف زد. خب من تا زمانی که نپذیرفتم آدم عصبی هستم نتونستم قدمی بردارم برای بهتر شدن خودم. متوجه شدی؟ حالا میگم اینکه خود واقعیت رو بپذیر همون جور که هستی چیه. این نیست که تو توی ذهنت چی داری. شاید تو ذهنت فکر کنی یه آدم خیلی خوشمزه‌ای، هر جا میری همه حال میکنن، ولی تو واقعیت هر جا میری همه حالشون گرفته میشه. اینو نمیگم اعتماد به نفست بیاد پایینا، ولی میخوام بهت بگم واقعیت تو اینه، اون نیست که تو ذهن توه. دوباره مثال تکراری من، این که آقا تک و تنها اگر امروز ولت کنن، بدون خانواده، بدون برادر، بدون فامیل، بدون دوست و رفیق، چقدر دووم میاری؟ تنهایی چقدر بیرون دووم میاری؟ اصل ماجرا اینه که تو بپذیری الان کجایی، حتی اگه ضعیفی، حتی اگه انگیزه نداری، حتی اگه تنهایی دووم نمیاری. اگه ندونی مبدأ کجاست، خب مقصد صرفاً یه توهم قشنگه برای تو. ببین خود پذیرش از 2 بخش تشکیل میشه. یکیش اطلاعات و دیتایی که از بیرون به تو میرسه، خب چیزایی که اطرافیان بهت میگن. این بسیار مهمه، خیلی ارزشمنده. لطفاً فوری موضع نگیر. اگه یکی چیزی بهت گفت بگی من دیگه با این صحبت نمیکنم، با اون قهرم، با این فلانم. نه، این دیتا ارزشمنده در صورتی که اکثریت اطرافیانت بهت بگن، نه اینکه یه نفر با تو خصومت شخصی داره بیاد اینو به تو بگه. پس این 2 واقعیتی که در درونت داری اما یه چیز دیگه نمایش میدی.
ببین اینو صرفا خودت باید بشینی روی کاغذ بنویسی. ببین توی ذهنم حساب کتاب میکنم نداری، ما حداقل تو نوت گوشیت بنویس و چیزی نیست که من بهت بگم. ببین کجا داری اغراق میکنی، کجا داری شو بازی میکنی، کجا داری اطلاعاتی که توی ذهنت میدونی یه چیز دیگه است ولی یه جور دیگه نشونش میدی. وقتی اینا رو نوشتی، ضعفات رو نوشتی، دروغات رو نوشتی و پذیرفتیش، تازه مبدأ مشخص میشه. یعنی چی؟ یعنی اگه تو بدونی درآمد مالی چقدره، این که حالا یه جا خالی میبندی میگی ان تومن در میارم، در صورتی که بابات داره کمکت میکنه، مامانت کمکت میکنه، نمیدونم فلانی کمکت میکنه، خب درآمد واقعی تو که به دست آوردی میتونی مقصد مالیت رو مشخص کنی. بذار اینطوری بهت بگم، تو آقا اگه ندونی چقدر پول داری، چطوری میخوای برای 10 سال آیندت برنامه ریزی کنی؟ ندونی درآمدت چقدره. تو اگر ندونی چقدر پول داری، چجوری بدونی کدوم غذا رو توی رستوران سفارش بدی؟ این صرفا بود مالیش بود. من داشتم میگفتم نمیخوام زندگی رو به تو سیاه نشون بدم، پر از ناامیدی، پر از یأس. من میخوام واقعیت رو به تو نشون بدم. جمله‌ای که تو ویدیوی قبلیم بهت گفتم، خودتو برای بدترین ها آماده کن، چون ممکنه هر چیزی که تو داری و در یک لحظه از دست بدی. یه عکس و ویدیو ازت بیاد بیرون، کل شخصیت اجتماعی نابود شه بره، تصادف کنی، زلزله بشه، کل اموالی که داری از بین بره، اصلا پدر و مادر تو یک لحظه برن، اتفاق دیگه میتونه بیفته. ببین همین که تو اینها رو قبول کنی یعنی قدرت پذیرش به شدت بالایی داری. وقتی تا این حد قدرت پذیرش داشته باشی میتونی خودت رو بشناسی و وقتی خودت رو بشناسی میدونی الان تو چه نقطه‌ای هستی، یعنی مبدأ مشخص میشه و زمانی که مبدأ مشخص شد اون مقصد قابل دسترسه. یادت باشه این اطلاعاتی که داری مینویسی رو به کسی نده یا نگو، اینا صرفاً برای شناخت خودتوه و هر جایی که دچار شک و تردید شدی خواهش ازت میکنم برو پیش مشاور. قطعاً بهترین راهنمایی که میتونه برای تو وجود داشته باشه یه مشاور و روانشناسه. این ویدیو نسبت به قبلی مقداری کوتاه بود اما موضوع خیلی مهم بود. باز هم خوشحال میشم که برام کامنت بذارید، نظراتتون رو بگید و اگر موضوع خاصی مد نظرتون هست که فکر میکنید توی 35 سالگی دوست دارید ببینید به چه نحویه، برام کامنت کنید. لایک و سابسکرایب هم یادتون نره.